پیغمبر گرامی اسلام در آستانه ماه مبارک رمضان توی روایتی دارد فرمودن 3 مرتبه سبحان الله ماذا تستقبلون، سبحان الله ماذا تستقبلون، سبحان الله ماذا تستقبلون. منزه از خدا، میدونید به استقبال چی دارید میرید، میدونید چی داره میاد. خب اصحابی که اونجا بودن، یکیشون که حالا اسمش بمانه گفت یا رسول الله وحی نزل او عدو حذر، خبر مهمی که هست و شما فرمودید به استقبالش دارید میرید چیه؟ جبرئیل قراره بیاد وحی بیاره یا دشمن قراره حمله کنه باید بریم بجنگیم؟ چون شما وقتی میگید میدونید چی داره میاد، میدونید به استقبال چی میرید، یا جهاده یا وحیه. فرمود نه، ماه مبارک رمضان داره میاد و یغفر فی اول رمضان لکل اهل القبله. خیلی عجیبه، اول ماه رمضان همه اهل قبله، همه مسلمان ها آمرزیدن. یک کسی اونجا بود گفت به حالت تمسخر بخن بخن، خوب شد خوب شد، مثلا همه بخشیده میشن دیگه. حضرت فرمود ضاق صدرک، تو بخیلی. از این حرف من سختت اومد که گفتم خدا همه رو میبخشه. بعد دارد پیغمبر رو کردن به مردم، فرمودن مگر 3 گروه، 3 گروه رو استثناء کرد. فرمود اینها آمرزیده نمیشند. یک، در این روایت دارد کسی که نام من رو بشنوه و صلوات بر محمد و آل محمد نفرسته. البته این معلومه غفلت نیست که آدم یادش بره صلوات بفرست، یعنی اعتقاد نداشته باشه، باور نداشته باشه. دوم فرمود عاق والدین، کسی که عاق پدر و مادر بشه. و سوم کسی که از این ماه بهره نبره. شما دریا پر آب، یه توپ توش بیانداز یه قطره آب توش نمیره، دلیل نمیشه که دریا بخیله. توپ پذیرش نداره چون بسته است، مسدوده. قرآن کریم هم میفرماید فمن یرد الله ان یهدیه یشرح صدره للاسلام. هر که بخواد هدایت بشه باید ظرفیت داشته باشه. در سوره فصلت هم میگه الا الذين بله و ما یلقاها الا الذين صبروا و ما یلقاها الا ذو حظ عظیم. ذو حظ عظیم یعنی بهره، کسی که ظرفیت پذیرش داشته باشه.